ز عطر تازه شکوفه های بر درخت، ز بوی نرگس و برگ های اطلس و ز یاسمن، ز جلوه طبیعت آن که تن نموده تازه رخت، و از شب و تلألؤ ستاره ها و از نسیم صبحگاهی و طراوتی ز لاله ها، ز آسمان نیلگون و رقص های چلچله، ز بوی مشک ناف آهوان در گذر رمه رمه، ز شور و شهف کودکان به کوچه ها، ز ولوله و از روان زلال آب چشمه ها که چون فتاده گیسوان به شانه های کوهسار خانه‌ام روان، ز دشت بیکران چمن سرای و آوای بلبلان رسد به گوش جان که آمدش دگر بهار، که آمدش دگر بهار. آن که رفته بود در سفر، که آمدش بهار زینت سپهر، شراب کام اهل شعر. گذشت روزگار سرد و کهنگی، فسردگی و مردگی، نشانه سپاس زین همه نشانه ها، طرب کنان رویم به بستگاه زندگی. غبارها زدوده از حیات گل که موسم تکاندن است و باران معرفت به باغ دل. به سور چهارشنبه‌ای که انتهای چله است و روز مرگ سردی است، کنیم به پا شراره‌ای که از خروش شعله‌اش بسوزد آن شرور دد، که رنگشان به رنگ زرد و نامشان دروغ و کینه و حسد. بسان سرخ جامگان و یا به سرخی شفق بگیریم سرخ ما از آن. کنیم به فرش سفره‌ای که 7 سین در آن نشان ز 7 روز خلقت است، که در جهان به آریا نشان فقر و عزت است. رسد چو روز 13 برای دفع شر بد، به دشت و کوه و یم رویم، گره زنیم دل و خرد، دهیم به آب سبزه را که سال و ماه چو سبزه سبز و روزمان روان رود.